باقلوا از شیرینی‌های بسیار قدیمی و شیرینی سنتی شهر قزوینه. متاسفانه این شیرینی رو ما به شهرهای دیگه، کشورهای دیگه معرفی نکردیم و الان بازار دنیا داره باقلوای ترک رو میشناسه و این خیلی برای ما بده. خب من خواهشی که ازتون دارم این رسیپی که یاد میگیریم به همه آموزش بدین، چون عزیزانی که توی قزوین هستن زیاد تمایل ندارن این هنر از دست خودشون خارج بشه و این باعث شده که بازار این شیرینی محدود بمونه. ببینین این شیرینی اصلا با شیرینی های باقلوای ترک و اینجور چیزا قابل مقایسه نیست و میتونم بگم جزو بی‌نظیرترین شیرینی های ایرانه. یه سری نکته داره این شیرینی. خمیر باقلوای ترک معمولاً 2 برابر نشاسته است، 1 برابر آرده، ولی خمیر باقلوای قزوین تماماً آرده. معمولاً کار خاصی نداره. روغن رو شما باید ابتدا به آب گرم اضافه کنیم و هم بزنیم که این روغن یا کره توی آب گرم کاملاً مخلوط که نمیشه، کاملاً کره آب بشه توی آب گرم. بعد آرد رو اضافه کنید. باقلوای قزوین از پسته های عالی و سبز قزوین استفاده میکنن و بعضیاشون میگن پسته، چون مرغوب ترین پستهشون رو خلال میکنن، بعضیا میگن اصلا از خلال پسته باید استفاده کرد. به مخلوط باقلوا و بادوم چی میگن؟ میگن قند بادوم، قند پسته. اینو چی کار میکنن؟ معمولا تو شیرینی های باقلوایی که درست میکنن میزان پودر قند و میزان بادوم یا پسته متفاوته. مثلا ممکنه به 1 میزان بادوم و پسته استفاده کنن، میزان پسته رو 200-300 گرم در هر 1 کیلو اضافه تر بگیرن و یا اینکه در هر 1 کیلو 200-300 گرم الی نیم کیلو پسته رو کمتر بگیرن که این روی قیمت باقلوا فرق میکنه و تأثیر گذاره. حالا من نکات ریز باقلوا رو توی این درس به شما عزیزان آموزش میدم. فقط توجه شما رو جلب میکنم به این قند بادوم و قند پسته. ببینین پسته شما باید کاملا پودر بشه. برای اینکه پودر بشه و به روغن نیفته شما اول شکر رو پودر میکنین که اصطلاحاً توی بازار پودر قند بهش میگن، وجود داره، لوازم قنادی ها میفروشن اینو. پودر قند رو با بادوم یا پسته مخلوط میکنین و بعد توی آسیاب میریزین. اینجوری بادوم یا پسته شما به روغن نمیفته و نگاه کنین به این اندازه ریز و عالی میشه. حتی میتونین اینو از الک هم عبور بدین. ببینین لطافت اینو. قزوینی‌ها یه اصطلاحی دارن که میگن خط هل. این خط هل چیه؟ میان به پودر بادوم یه مقدار هل اضافه میکنن، هل فراوون. خب وقتی که قسمت اول بادوم رو ریختن روی اون با الک یه دونه خط هل میریزن که اون عطری که باقلوا میده در واقع از همین خط هله. و در زمانهای قدیم قزوینی‌ها میگن که باقلواهای ما به اندازه یه نعلبکی بود، اینقدر بزرگ میگرفتم، ولی رفته رفته سایز و اندازه این باقلواها کوچیک شده و امروز رسیده به این سایزی که شما ملاحظه فرمودین. ببینین عزیزا، یه کار دیگه هم که میکنن توی بادوم یا پودر زعفرون یا زعفرون حل شده، اگه پودر باشه که باید خیلی مخلوطش کنید که وقتی که این گرما بهش میخوره و رطوبت بهش میخوره رنگ پس بده. اگرم آب زعفرون قاطی کردین، زعفرون رو یک کوچولو توش آب ریختین، حل کردنش راحت تره. قدیم اینو در 3 رنگ درست میکردن. معروف بود به پرچم، باقلوای پرچمی ایران، یعنی همون رنگ سبز و قرمز و سفیدو داشت. ولی امروز هنرمندای قزوینی ما میان تعداد اینو بیشتر میکنن، روی 4 یا 5 ردیف درست میکنن. موافق باشین بریم این شیرینی بی‌نظیر استان قزوین رو با هم درست کنیم.
همطوری که گفتم آب بهتره که گرم باشه. آب گرم رو توی ظرف میریزیم و کره یا روغن حیوانی یا روغن جامد رو آب میکنیم و توی این میریزیم. اگر کره‌تون روغنتون به دمای اتاق بود، این آب رو یه مقدار داغ‌تر میگیرین و با دست هم میزنین تا این کره توی آب حل بشه یا روغن، فرق نمیکنه. آردم اضافه میکنیم. آرد در حدی اضافه میشه که خمیر به دست نچسبه. در تابستون میتونین خمیر رو 2 ساعت توی یخچال قرار بدین. دقت کنین، مجددا میگم آرد رو در حدی اضافه کنین ببینین که خمیر به دست نچسبه. اگر خمیر به دست میچسبید، ابتدا خمیر رو از دست جدا کنین، یه مقدار آرد بزنین به دستتون و مجددا شروع کنین به ورز دادن. حالا خمیر یک دست شد، خمیر رو 2 قسمت میکنیم و بعد خمیر رو به قسمت‌های مساوی تقسیم میکنیم. از خمیر گلوله‌های کوچکی درست میکنیم به این حالتی که ملاحظه میکنین. بعد توی ظرف یا جایی قرار میدیم، روش رو با پلاستیک میپوشونیم تا خشک نشه. حالا یه دونه خمیر رو، البته ترکا یه کار خیلی جالبی که میکنن، این برای فیلو یه خمیر رو گرد میکنن در یه اندازه متوسط، مثلا سایز اینو بخواین حساب کنین رو 17. مابقی خمیرها هم به اندازه 17 در میارن، اینا رو هم میذارن 6-7 تا خمیر، بعد با وردنه شروع میکنن باز کردن. اونم خیلی خوب میشه، نازک میشه، اون کارم میتونیم بکنیم. ببینین عزیزان، ابتدا با دست خمیر رو یه ذره باز میکنیم. از یک وردنه بزرگ استفاده میکنیم. اول کمی که خمیر رو باز کردیم، از وردنه تیرک و یا ترکا به اون میگن اخلای، وردنه رو میذارین، یه مقدار از خمیر رو وردنه میارین عقب. فقط دقت کنین باید اینو خیلی آروم ورز بدیم به این حالت تا انتها میایم. بعد شروع میکنیم با دستمون اینجوری اینو ماساژ دادم. وقتی اینو بازش میکنیم، حالا که میخوایم دوباره وردنه بزنیم، از یه قسمت دیگه خمیر شروع میکنیم کار گرفتن. فقط اگر شما کلن از یه قسمت برین، خمیرتون گرد نمیشه. ببینین، دقت کنین، به هیچ وجه الوجوه وقتی خمیر رو دارین باز میکنین فشار روی خمیر نیارین که فکر کنین با فشار خمیرتون رو راحت تر باز میکنین. باید خیلی آروم این کار رو انجام بدین و روی وردنه فشاری نیارین. دقت کنیم ما بین خمیر اگر آردی زدین، آرد رو با الک میریزین که خیلی کم بریزین این آرد رو، فقط در حدی که ما میخوایم خمیر نچسبه. عزیزان، این خمیر رو اونقدر با وردنه باز میکنیم تا به یک ورقه خیلی نازک تبدیل بشه. ببینین نازکی خمیر به این حد باید باشه. بازم من خمیر رو باز میکنم تا از اینم نازکتر بشه. در مواقع آخر که دارین خمیر رو باز میکنیم، ممکنه یه چروکایی رو خمیر ایجاد بشه. هیچ مسئله نیست، با دست میتونین اینا رو باز کنین. ببینین به این حالت اینا رو میگیرین، آروم باز میکنین. الان این خمیر کاملا نازک شده، ملاحظه میکنین به این نازک. ببینین دست من کاملا زیر
خمیر مشخصه. ببینید ما کاملا مت زیر رو شما میبینید. عزیزان تا یه مدت پیش باقلوا رو تو این ظرفا میگرفتیم، ولی در زمانهای خیلی قدیمتر به اینا میگفتم مجمع. برای عروسیاشون، مهمونیاشون، ببینید من 3 اندازه‌ش رو گذاشتم به شما نشون بدم، تو این ظرفا درست میکردن. اگر تو این ظرفا بخواین درست کنین، خمیرتون رو باید بزرگتر از این خمیری که هست بگیرید. ببینید ته قالب و حالا فرق نمیکنه چه این باشه چه اون باشه، با برس چرب میکنین. اینو وقتی با قلمو چرب میکنین، اتفاقی که میفته دیگه خمیرتون به ته ظرف نمیچسبه. من توی این فاصله که زمان افتاد ببینین روی خمیر رو پوشوندم با پلاستیک که این خمیر خشک نشه. خمیر رو کاملا اجازه میدین ته ظرف بشینه. با انگشتتون کنارای خمیر رو اینجوری فشار میدین به گوشه های ظرف. ببینید من چاقو رو که میزنم از بالا میارم پایین. دقت کنید که کم نیارین ته ظرفتون. با پشت چاقو هم دارم میزنم. ببینید ته ظرف رو کاملا با خمیر میپوشونیم. برای اینکه تمام لایه هاتون یک اندازه بشه، تا دستتون عادت کنه میتونین توی یک ظرفی یه مقدار از پودر رو بریزین که تمام لایه ها رو شما به اندازه اون بریزین یا پیمونه بزنین. ببینین اینو ته ظرف میریزین. یه مقدارم ته اینو پخش میکنه. دقت کنین برای باقلوا نباید زیاد بکوبین اینو و نه اینکه نکوبین. در هر دو حالت شما به مشکل میخورین. اگر زیاد بکوبین شربت راحت توی لایه های باقلوای شما نمیره. اگر خوب نکوبین اتفاقی که میفته موقع پختن، دیدین بعضی وقتا پوست روی باقلوا جدا میشه از باقلوا. این به خاطر اینکه شما نکوبیدین خوب و اون چه اتفاقی میفته جدا میشه. سطح روی بادوم باید کاملا یک دست بشه. در آخر این قاشق رو خیلی آروم روی این بادوم ها میکشین تا اگر جایی پستی بلندی وجود داره خود این با همین آرومی اینو صاف کنه. بعد از اینکه این یه لایه رو قرار دادین، حالا خط هل رو میریزین. ببینین اندازه خط هل کمتر از ردیف های بادوم و پسته ماست. یعنی اگر شما 3 برابر بادوم میریزین، قند بادوم میریزین، 1 برابر خط هل میریزین. حالا ببینین هل رو توی یک ظرفی با بادوم، همین قند بادومتون مخلوط میکنین. تمام عطر شیرینی باقلوا به همین هل است. ببینیم من برای صافتر شدنش از این کفگیرم که گفتم برای ظرفای بزرگ استفاده میکنیم اینجا استفاده میکنم. ببینین این خیلی عالی اینو صاف میکنه. اگر شما اینو روی گردونه هم بذاریم بچرخونین خیلی بهتره. ببینین الان چقدر این خط هل ما خوب صاف شده. ملاحظه بفرمایید. حالا زعفرونی رو بعضیا پودر زعفرون رو به تنهایی میریزن توی بادوم و مخلوط میکنن و بعضیا هم یه مقدار آب مخلوطش میکنن. به تنهایی ریختم وقتی که ماساژش بدین این به خوردش میره. بعضیا میگن اون آبه نباید بیاد توش، ولی من میگم میتونیم مخلوطی از جفتش رو استفاده کنیم. البته این حرارت که ببینه
رنگ پس میده. اون عرقی که میکنه، اون گرمایی که بهش میخوره، اون رنگ لازم رو پس میده. میتونیم تقلبم بکنیم جفتشو با هم استفاده کنیم. حالا اینو توی الک میریزیم و با الک کردن اینو پخشش میکنیم. حالا قند پسته رو میریزیم. اینو من الک میکنم، خیلی هم الک نمیکنن، همینطوری میریزن. الک کردن باعث میشه که اگر اینا جایی حالت گوله پیدا کرده، این گوله ها باز بشه، خیلی بهتر میشه. عزیزان، تا انتها به همون ترتیبی که بادوم زعفرونی و هل و اینا رو ریختیم، تا انتها به همین ترتیب اینو میریزیم تا تقریباً ظرف ما پر میشه. عزیزان، مرحله آخر رو میتونین علاوه بر این کار از تمپر استفاده کنین که وقتی که خمیر شما میپزه دیگه به هیچ وجه به این مواد نچسبه و خودشو ول نکنه. یه دونه خمیر دیگر رو نازک میکنین و روی این قرار میدین. قسمت اضافی خمیر رو جدا میکنین. گوشه‌های خمیر رو با دستتون فشار میدین که کاملا بچسبه. یه مقدار با دستتون خمیر رو فشار میدین و بعد شروع میکنیم برش دادن. برای برش دادن میتونین از یه دونه خطکش، از یه تیکه چوب استفاده کنین که همه اندازه های برش شما یه اندازه باشه. این طرف برش ها رو که ایجاد کردین، طرف مقابل رو به حالت لوزی برش میدین. ببینین ابتدا این تیکه کوچیک کنار رو میگیرین، عزیزان برای برش دادن یک دست از یه تیکه چوب استفاده کنین یا خطکش استفاده کنین یا اینکه سانت بذارین. بعد از اینکه برش رو دادین، یه مقدار روغن حیوانی یا کره آب میکنیم و روی باقلوا میدین. بعضیا روی سطح باقلوا رو، البته غیر قزوینی‌ها، تخم مرغ هم میزنن، ولی بهتره که این کارو نکنیم. حالا باقلوا رو توی فر میذاریم، فری که از قبل با حرارت 350 درجه گرم کردیم تا کاملا باقلوا بپزه. اگر تنور هم تو خونه داشتین میتونین باقلوا رو توی تنور بذارین. باقلوای تنوری بسیار عالی میشه. میذاریم تا این آماده بشه. برای شهد آب و به شکر اضافه میکنیم، مخلوط میکنیم و بعد روی حرارت میذاریم. چون میزان شکر ما زیاده، این سریعا قوام میاد. بعضیا توی این آب و شکر زعفرون هم میریزن، ولی این حالت سنتیش نیست. من بهتون پیشنهاد میدم 2 تیکه هلو بشکنیم و به این اضافه کنیم که عطر هل بگیره، چون عطر هل واقعا باقلوا رو خوشمزه میکنه. اینو میذاریم روی حرارت تا شکر کاملا توی آب حل بشه. و زمانی که شربت رو میخواین روی باقلوا بریزین، دقت کنین باقلوای شما داغ و شربت حتما باید سرد شده باشه. قوام یعنی این که قطره ها رو میبینین جذب این دستمال نمیشه. در این حالت شربت شما قوام اومده. شربت که قوام اومد میذارین کاملا سرد میشه و این کاملا داغه. اجازه میدیم 24 ساعت بمونه تا شربت به خورد باقلوا بره و بعد برش میدین و به همین شکلی که ملاحظه میکنین سرو میکنین.